میشه با خوندن یک کتاب سیگار رو ترک کرد؟ میشه. این نوید رو بهتون میدم که یکی از آسون ترین کارهایی که توی زندگیتون قرار انجام بدید ترک کردن سیگار باشه. فقط و فقط با مطالعه این کتاب میتونید برای همیشه بدون هیچ زحمتی، هیچ دردی، هیچ مسئله روانی با سیگار خداحافظی کنید. سلام، من مانی هستم. امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز متاسفانه پرناز رو نداریم، برای همین مینیمال شیم شو رو برگزار نمی‌کنیم. به جاش یه کتاب بهتون میخوام معرفی کنم. قبلا این کارو یه بار کردیم، چند وقت پیش. پرناز نبود و من تصمیم گرفتم که به جای برنامه مینیمال شیم شو یه کتاب بهتون معرفی کنم و این بخشم به بخش‌های مینیمال شیم اضافه شد. حالا خب هر از گاهی ما این کارو می‌کنیم. دفعه پیش ما یه کتاب معرفی کردیم به اسم دروازه بی دروازه. خیلی کتاب خفنیه. حتما اون ویدیو رو هم پیشنهاد میکنم ببینید. این بالا براتون لینکشو میذارم. این کتابی که میخوام امروز بهتون معرفی کنم خیلی کتاب عجیب غریب و باحالیه. اگه سیگاری هستید و دلتون میخواد سیگار ترک کنید و مدت هاست دارید تلاش میکنید، به هر دری زدید، هر راهی رو امتحان کردید، موفق نشدید، من این نوید رو بهتون میدم که با خوندن این کتاب کاملا بتونید که سیگار رو به راحتی بدون هیچ مسئله‌ای، درد و اینکه چیزی احساس از دست دادن چیزی در شما به وجود بیاد، بتونید سیگار رو به راحتی بذارید کنار. برای همیشه دیگه خلاص بشید از اون دامی که توش افتادید و نمیدونید چطوری ازش در واقع خارج بشید. این مسئله‌ایه که اکثر، شاید بگم بیشتر، همه سیگاری‌ها این مسئله رو دارن. خود ما داشتیم. من و فرناز سیگاری بودیم 3-4 سال پیش، بکنم 4 سال شد دیگه. من به شخص خودم دیگه عملاً امیدم رو از دست داده بودم برای ترک سیگار. خیلی راه‌های مختلفی امتحان کرده بودم و موفق نشده بودم و آخرین بار به این نتیجه رسیدم که خب دیگه نمیشه، دیگه شدنی نیست. من دیگه یه سیگاری ام و اینو پذیرفتم که دیگه نمیشه سیگار رو اصلا ترک کرد. یعنی شما اگه سیگاری شدی دیگه خلاص، دیگه هیچ وقت نمیتونی برگردی به اون حالت قبل از اینکه سیگاری در واقع شده باشی. به هر حال، ولی خب این اتفاق افتاد. ما یه جایی مواجه شدیم با این کتاب خیلی اتفاقی. من به عنوان آخرین امید، آخرین راهکار، حتی هیچ باوری هم نسبت بهش نداشتم. من داشتم به این فکر می‌کردم چطور ممکنه با خوندن یک کتاب من بخوام سیگار رو ترک کنم. کسی که بخوام بهتون بگم، الان که دارم میگم خیلی برام جذاب نیست گفتنش، ولی اینو میگم برای اینکه بدونید که از چه نقطه‌ای به چه نقطه‌ای خود من بشه. چی شد؟ ببخشید داشتم میگفتم این که چه اتفاقی افتاد و من از چه نقطه‌ای به چه نقطه‌ای رسیدم. من روزی در کمترین حالت 2 تا پاکت سیگار رو که میکشیدم، یعنی دیگه ثابت، من روتین هر روز 2 پاکت سیگار میکشیدم 3-4 سال پیش. بیشترم میشد البته، ولی خب دیگه 2 تا پاکت رو داشتم. میخوام بهتون بگم یه شبه من از 2 تا پاکت سیگار در روز رسیدم به هیچ سیگار، به 0 سیگار، به بی‌نیازی نسبت به سیگار. این اتفاقیه که برای من افتاد و برای میلیون ها آدم دیگه هم افتاده، کسانی که این کتابو مطالعه کردن. ما قبل از اینکه این کتابو بخوایم بخونیم خب باورش نداشتیم. گفتم که خیلی عجیبه که بخوای با خوندن این کتاب به ساده ترین شکل ممکن شه شما کتابو بخونی، تمام کنی و دیگه سیگار نکشی. مگه میشه؟ با این دیدگاه ما رفتیم این برنامه رو نگاه کنیم ببینیم که واقعا همچین چیزی وجود داره، چقدر واقعیت داره. خب یه ریویویی، یه چیزی، یه نقدی، بررسی بگردیم ببینیم که اصلا کسی چیزی درباره این کتاب گفته نگفته. رفتیم دنبالش، گشتیم و با یه عالمه ریویو مثبت مواجه شدیم و دیدیم که بله، هستن کسانی که این کتاب رو خوندن و با خوندنش سیگار رو ترک کردن و هنوز هم غیر قابل باور. بخوام بهتون صادقانه بگم، هنوزم بعد از 3-4 سال ما باورمون نشده. من که خودم اینجوریم، باورم نشده که سیگار ترک کردم. میگم خب خیلی سیگار میکشیدم و خیلی بده. جدای از اون ریویوهایی که ما دیدیم از آدمای معمولی، مردم عادی، متوجه شدیم که افراد معروف، خیلی از آدمای شناخته شده هم از این روش استفاده کردن و با خوندن این کتاب یا استفاده از متد نویسنده کتاب که الان بهتون معرفیش میکنم، به راحتی تونستن سیگار رو بذارن کنار و عجیب‌تر شد تا اینکه ما شروع کردیم کتاب رو خوندیم. خب کتاب ترک آسان سیگار به روش آلن کار.
نویسنده این کتاب آقای آلن کاره، در واقع بود، خب ایشون فوت شدن سال 2006 فکر میکنم. و مترجمین این کتاب خانم افسانه درویشی و کاووس نویدان. انتشارات کتیبه پارسی همین کتاب رو منتشر کرده بود. اون موقعی که ما خوندیم، ما در واقع نسخه الکترونیکیش خوندیم، ایپابش خوندیم، نسخه فیزیکیش الان ندارم نشونتون بدم، ولی عکسش اونجا براتون میذارم. در حقیقت خود نویسنده داستانی که داره به ما میگه اینه که خودش روزانه 100 نخ سیگار میکشیده و این روند رو داشته ادامه میداده. به فکر کنم 30 سال سیگاری بودن ایشون و روزانه 100 نخ سیگار میکشیده عملاً. یه جایی به این نتیجه میره، خب تلاش هم میکرده که ترک کنه ولی خب نمیتونسته. یه جایی دیگه میبره، خودش توضیح میده، میگه که زندگیش داشته به هم میریخته، میگه همسرش بهش اعتمادی نداشته. حتی وقتی آخرین باری که میخواسته این روش رو، یعنی پیدا کنه، روش رو کشف کنه، همسرش بهش اعتماد نداشته، میگفته اوکی آره تو راست میگی. حالا خب در حقیقت فکر میکرده مثل قبلی هست دیگه، باز قراره بخواد ترک کنه و باز بزنه زیر حرفشو. یعنی با خوندن این جملات، یعنی با گفتن این حرفا، من خودم یاد اون موقعی خودم میافتم. احتمالاً شما هم اگه درگیر این موضوع هستید و دغدغه‌تونه که ترک کنید سیگار رو، یاد اون لحظاتی که میخواید ترک کنید و نمیشه، باز یه راهکار دیگه، یه راه حل دیگه، هی تصمیم میگیرید، هی به خودتون قول میدید که سیگار رو ترک میکنم دیگه نمیکشم فلان، نمیشه. نهایتا دیگه در بهترین حالت بودن آدمایی که مثلا یه سال حتی سیگار ترک کردن خودشون، ولی بعد یه سال دوباره برگشتن به سیگار کشیدن. یه جورایی انگار اون احساس نیاز برطرف نمیشه، مبارزه میکنن. این کتاب چند تا نکته خیلی مهم داره. یکی اینه که میگه این موضوع اصلا هیچ ارتباطی به اراده شما نداره. کسی که سیگار ترک میکنه اراده خیلی قوی داره و خیلی اعتباری به این کلمه نمیده، اراده داشتن برای ترک سیگار. از چیزای کلیشه‌ای هم استفاده نمیکنه. اصلا تو کتاب نمیاد بگه که سیگار این ضرر رو داره، نمیدونم سرطان میگیرید سیگار رو بکشید، نمیدونم کشته میشید. همه این چیزایی که خب توی تبلیغات ضد، در واقع تبلیغاتی که بر ضد سیگار منتشر میشن، معمولا ما این چیزا رو میبینیم دیگه. خب تاثیرات برعکس هم داره، حالا واردش نمیشیم. ولی الان که اینو گفتم، آخرین اپیزود فصل 2 پادکست ما رو حتما گوش بدید. بالا براتون لینکشو میذارم. راجع به این مباحث هم صحبت کردیم که تبلیغات و مسائل این چنینی چجوری روی ما تاثیر میذارن، چجوری معکوس روی ما تاثیر میذارن. حالا الان نمیخوایم واردش بشیم، ولی چیزی که وجود داره نمیاد با این چیزا بخواد به ما بگی که بترسونتمون که سیگار این کارو میکنه اون کارو میکنه، همین چیز تکراری نه. حتی شما حین خوندن کتاب میتونید سیگار هم بکشید. یعنی تا ببینید، یه چیزی بهتون بگم، تا لحظه‌ای که کتابو تمام نکردید شما میتونید سیگار بکشید. یکی از جذاب ترین اتفاقایی که تو این کتاب میفته همینه. شما تا لحظه آخر میتونید سیگاری باشید. اصلا قرار نیست در حین خوندن کتاب شما سیگار هم بذارید کنار، بخواید تمرین کنید و حالا از الان شروع میکنم یواش یواش سیگار ترک کنم و نمیدونم این روش‌های عجیب غریبی که کمش کنم و نمیدونم سبکش بکنم و اصلا اینا نیست. اصلا همچین چیزی نیست. شما تا آخرین لحظه که دارید این کتابو میخونید با خیال راحت میتونید سیگار بکشید. هر چقدر دلتون خواست میتونید سیگار بکشید. وقتی کتابو بستید همه چی تمام میشه. همه چی تمام میشه. یه شبه. باورتون نمیشه، میدونم اصلا این چیز باورپذیری نیست. بدون اینکه از نیروی اراده استفاده کنید، بدون اینکه بخواید زوری بزنید، اذیتی بشید. آره میفهمم باورپذیر میتونه نباشه، ولی اگه کلی راهکار امتحان کردید، کلی تلاش کردید نشده، این یک راه رو هم امتحان کنید. این یه دونه رو هم امتحان کنید و اصلا بذارید اینجوری در نظر بگیرید که اینم امتحان کنم، حالا شد نشد، حتی اینجوری هم در نظر بگیرید. ولی به عنوان آخرین راهکار برای ترک سیگار توی زندگیتون بهتون پیشنهاد میکنم این کتابو بخونید. به عنوان آخرین امید. هر کلمه‌ای که خودتون فکر میکنید مناسبه این موقعیته. آخرین تلاشی که برای ترک کردن سیگار میکنید این خوندن این کتابه باشه. خیلی‌ها با این روش، با این متد، با فقط خوندن این کتاب برای همیشه با سیگار و دام عجیب و غریب واقعا سیگار خداحافظی کردن. شما حتی اگه نخواید سیگار رو ترک کنید، هم اگه این کتاب رو بخونید سیگار رو ترک میکنید. یه نکته خیلی مهمم بهتون بگم درباره این کتاب. خواهش میکنم اگر شروع کردید کتاب خوندید تا آخر بخونیدش. ببینید ما این کتاب رو برای دور و بریای خودمون، دوستامون معرفی کردیم و بیشتر اونا کتاب رو نصفه خوندن در حقیقت و
اتفاقی که افتاده در واقع نتیجه‌ای که ما دیدیم این بوده که خب این که اصلا هیچ کاری نکرد، شد تأثیری نداشت، ما خوندیم هیچ فرقی نداشت. حتی بودن کسایی که داداشتن کامل خوندن کتابو، بعد که زر صحبت کردیم اعتراف کردن که حالا نه حقیقتش رو بخوای نه کاملا نخوندن، ولی آخه چیزی نبود که مثلا چیزی نمیگفت که. اینو یادتون باشه، این نکته رو بدون هیچ گاردی، بدون هیچ تنشی لطفاً این کتابو بخونید و تا آخر بخونیدش، تمومش کنید تا نقطه آخرش این کتابو بخونید و من بهتون قول میدم که تأثیرش رو میبینید تو زندگیتون. ما این روش رو امتحان کردیم، نتیجهش رو دیدیم، بعد از نزدیک به 4 سال داریم این کتابو بهتون معرفی میکنیم. من دارم بهتون میگم من بعد از گذشته این همه سال بازم باورم نشده و همیشه مردد بودم برای معرفی این کتاب، ولی دیگه مطمئنم، دارم میبینم که اتفاق افتاده. بعد از این همه مدت کاملا میدونم چی دارم میگم، درباره چی دارم صحبت میکنم. بذارید بهتون بگم آسون ترین کاری که توی زندگیتون میتونید بکنید درک کردن سیگار. آسون ترین کاری که ما توی زندگیمون کردیم مثلا همین بوده. چی بگم بهتون، آسون تر از آب خوردن. شنیدید میگن سیگار تعطیلی داره ولی ترکی نداره، یا جمله های از این قبیل که خیلی هم زیادن. واقعا همینجوریه ها، یعنی کسی که اون شرایط رو توش داره زندگی میکنه کاملا براش قابل درک این جمله. منم همینطوری بودم و کسایی که درگیر این موضوع هستن و بذارید واضح بهتون بگم، بدون رو درواسی بهتون بگم، درگیر اعتیاد هستن، این موضوع براشون کاملا ملموسه. ولی بعد از خوندن این کتاب متوجه میشید که نه، اینا فقط یه سری جملات ترسناکن. میگم کاملا قابل درکه برای من، به خاطر اینکه ببینید الان چندمین بار دارم این جمله رو میگم. من هنوز بعد از 3-4 سال که سیگار گذاشتم کنار، هنوز باورم نمیشه که تونستم این کارو بکنم. میدونید چی میگم؟ و در این حال دارم میگم که آسون ترین کاری هم که کردم این بوده که سیگار رو گذاشتم کنار. من میدونم کسایی که درگیر یه موضوعی میشن، حالا لزوما ترک سیگار و اعتیاد و اینا، ببینید وقتی شما یه شرایطی رو دارید هی تکرار میکنید تو زندگیتون، یه جایی هست، یه نقطه‌ای هست خسته میشید دیگه خسته میشید و از کوچکترین، از ریزترین، از ناچیزترین راهکارها نهایت استفاده رو میکنید. اینجوری بهتون بگم از کمترین فرصت‌ها نهایت استفاده رو میکنید، یعنی به اون نقطه میرسید. توجه داشته باشید بدون هیچ گونه نیاز به قدرت اراده شما قراره که بتونید سیگار رو بذارید کنار. خیلی راحت. همینو بس. حتما بهمون بگید درباره تجربه هاتون و اگر کتاب رو خوندید قبلا حتما تجربتون رو این پایین برامون بنویسید توی کامنت ها، چون مطمئنم به درد خیلی های دیگه که نخوندن خواهد خورد. چون ما مطمئنیم از این موضوع که چقدر تاثیرگذار بوده این کتاب توی جهان. پس حتما اگه تجربه‌ای در این زمینه دارید حتما بیاید توی کامنت ها بنویسید. اینو فقط دارم به خاطر این میگم که بقیه بخونن و برن سراغ این کتابه و بگیرن بخوننش، و کسانی هم که نخوندن خوندید نتیجهش رو دیدید بیاید حتما به ما بگید و خوشحالمون کنید. واقعا یه موضوع مهمی هم بهتون بگم، این کتابه من حدود 1-2 سالیه که توی این 1 سال اخیر، فکر کنم دقیق‌تر بخوام بگم همین توی این 1 سال اخیر سخت میتونم پیداش کنم، چون من معمولا این کتابو میرم میخرم هدیه میدم به کسایی که دوستشون دارم و سیگاری هستن. من چند بار رفتم این برنامه گشتم ولی پیداش نکردم، ولی خب به صورت آنلاین فکر کنم میشه خریدش، راحت پیدا میشه، اینجوری نیست که نباشه. ولی عجیبه که گم و گور میشه یهو این کتابه، و اینم باز یه نکته جالبیه که چطور ممکنه چنین کتابی انقدر ناشناخته باقی بمونه. برای خود من عجیبه و همینم باز یه نکته‌ایه که بیشتر باید وسوسه‌تون کنه که برید دنبالش و به دستش بیارید این کتابو. مراقب خودتون باشید، دوستتون داریم.